سلام، خسته نباشید پلنگا. خدایا در حال آب زدن درختای هلو و انار. اینم محصول هلو. البته نرسیده به عنوان، بهش میگن هلو 75 روزه. البته بعضیشون رسیده بعضیشون نرسیده. ریزه. الان باید یه کود سفید به آب بخوره درشت بشه. این کسکش چی نگاه زده، کلاغ بیناموس. عشق منید، خداحافظ.